در میان امامزادگانی که در سراسر کشور و دنیا داریم، حضرت معصومه ویژگی هایی دارد که یا منحصر به فرد یا کم نظیره. یک، سفارش 4 امام به زیارت ایشونه. ما کمتر امامزاده‌ای داریم 4 امام به زیارت او سفارش کرده باشه. نکته دوم، سفارش به زیارت ایشون قبل از تولد، هنوز به دنیا نیامده، اما امام صادق سفارش زیارتشو کرد. نکته سوم، زیارتنامه مخصوصی است که به تعبیر شیخ عباس قمی امام رضا این زیارت رو برای اون حضرت به ما دستور دادن بخوانید. نکته دیگری که به مقام ایشون می‌افزاید جایگاه شفاعت. یا فاطمه اشفعی لی فی الجنه فان لک عند الله شأنا لک من الشأن. نکته بعدی، پرورش این همه مجتهد و عالم در کنار یک چنین امامزاده است. اینها همه حاکی از عظمت مقام این کریمه اهل بیت علیها السلام.